در بدر در دیار بیگانه دوری از قوم و خویش و کاشانه. این سرود خورشید علیداد هنرمند سرشناس تاجیک شکوه از آوارگی و رنج است که 53 سال قبل به سر خود او آمده بود و خورشید 20 ساله در سال 1958 رنج زیاد در زادگاه خود آن سوی رود آمو یعنی در افغانستان را تحمل نکرد، مرز را شکست و برای همیشگی ترک زادگاه نموده و تاجیکستان را وطن اختیار کرد. بسیار یک دختر زیبا را امی مادرم دمامیتیه با توی کردیم دیگه 3 شبانه روز بسکشی و گوشتی و پایگه و دیگه و نان و چای. بیادر تیر میشه دیگه من دشمن پیدا میکنم. دشمنم کی باشه؟ برادر اوگای امو زنم ای که حقی مرا بیتی. ما گفتم بیادر چیزی که داشتم خسورم دادم یعنی به پدرت نه قبول نکرد و دیگه مرا چپ گرفت با حکومت دارا با اسکرا زبان یک کرده از بالام نوشتن دیگه مرا فریاد میکنن لطو کوب میکنن. خورشید علیداد که در 1 سالگی از پدر یتیم مانده بود پشتیبانی نداشت. از خردی در توی معرکه ها سرود میخواند و شکم خود را سیر میکرد. باری نخست در روز استقلالیت افغانستان هنرنمایی کرد. معرفی شد و صاحب پاره نان گشت. اما خشونت دشمن وطن را برای او تنگ نمود. چون به تاجیکستان هم که آمد بازداشت شد و برای عبور غیرقانونی مرز 1.5 سال را پشت زندان و سر برد. در اینجا آوازه است. یک خواننده از افغانستان آمده است و را بندی کردن و با همی نزدیکی باید بیاید دیگه همینطور هم شد. ما آمدم مرا همین فیلارمون دولتی میگم پیشواز گرفتن. مرا گفتن که چی هنر داره نشان بدی. من سر کردم دیگه همین چی آلات موسیقی را پیشم آوردم. من بیادر هر کدامش نواختم و خواندم و رقصیدم بغجک رقصیدم و با شمشیر رقصیدم. خلاصه مرا قبول کردن. من کارگری همون فیلارمون دولتی شدم. ربابی من به قلبم ساز دادی ساز دادی منی دل دادر آواز دادی. خورشید علیداد در طول بیشتر از 50 سال زندگی و کار در تاجیکستان ترانه‌های زیاد سروده است و میگوید هیچگاه در سر اندیشه شمردن ترانه‌هایش را نداشت. برای کلی ترانه‌ها خودش آهنگ میساخت. با عنوان هنرمند شایسته تاجیکستان در زمان استقلالیت قدر شد. موقع داشتم نزد مردم که به هر زبان میخواندم. ها فرض کردم این دوگی میخواندم، پشتویی میخواندم، افغانی دیگه تاجیکی خود تاجیکی از دیگه به زبان ازبکی، ترکمنی، قرغیزی، روسی خود دیگه به همه زبان ها میخواندم. بعد هر 1-3 ماه من شب ایجادی داشتم در همین شهر دوشنبه. یگان خارجه من نمی بردم، علمم می آمد. همین جا می گشتم، همین آسیای مرکزی و تا مسکو و همین شوروی را می گشتم. خانواده خورشید علیداد خانواده هنرمند است. از 2 زن 8 فرزند دارد که اکثر فرزندان در پیروی به پدر هنرنمایی میکنند. اما فرزند بزرگش شیرین ماه مثل پدر روی صحنه هنر معرفی شده است. هرچند پدر در آغاز مخالف هنرمند شدن شیرین ماه بود، اما او در ابتدا رقاصگی را انتخاب کرد. 20 سال در دسته هنری زیبا میرقصید و بعداً رو به ترانه سرایی آورد. من سرود از خردی بسیار دوست می داشتم که شرمگین که بودم با او موسیقچی و قطیکور باید بکنی خیلی بعد که وقتی انسامبل زیبا را دیدم دیگه او رقصوشون او کورشون و کستوموشون دیگه
دلم به وجه اومد. پدرم نخواست که من سنت روم. بعض رقاصای کجرو بودن در همون فیلارمونی ما و دیگه جاها. دیگه منم ترسیدم که این فریب نخوره، سر مرا پس نکنه. دیگه از همین خاطر گپ مرا گرفت. دیگه باز حافظه خوب شد. شیرین ماه نیهولова با پدرش خورشید علیداد چند ترانه دوگانه نیز سروده است و یک آلبوم ترانه‌هایش نشر شده است. طولی سال یک یا دو ترانه ایجاد می‌کند، اما پدرش خورشید علیداد می‌گوید با علت آنکه شنواییش علت پیدا کرده است، ذوق روی صحنه برآمدن را ندارد. تنها برای دوستان و نزدیکان می‌خواند، تنها به خاطر ذوق هنوز هم خروشان دل. سیر کنم قشلاق پایان‌تا، سیر کنم قشلاق پایان‌تا، در شب ماتاب فریبم کدی، در شب ماتاب فریبم کدی، او نرمک نرمک بزیری دالان‌تا، نرمک نرمک بزیری